سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 99مین برنامه آپوزیت. هفته دیگه میشه 100 برنامه و من به اون مناسبت با شما حرف دارم. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. در این برنامه مصاحبه تلویزیونی رئیس جمهور منتخب بازبینی می شود و به برخی از نکات آن اشاره می شود. آقای روحانی در این مصاحبه 3 داستان کلیدی تعریف کردند که تا به حال هیچ یک از مقامات نظام به این وضوح به آن اشاره نکرده بودند. یک شنبه هفته گذشته یعنی 11 مرداد ماه رئیس جمهور منتخب یک مصاحبه تلویزیونی برگزار کردند. این مصاحبه تلویزیونی که توسط 2 خبرنگار انجام میشد حول 2 موضوع اصلی میچرخید: اقتصاد و توافق. اغراق نمیخوام بکنم در محضر ملت ایران که صاحب اختیار این کشور هستند و کشور مال اونهاست و بنده هم به عنوان یک خادم کوچک از ناحیه ملت مسئولیت به من واگذار شده. دستاورد امروز بیش از تصور دیروز هست. البته اینکه در عمل چقدر ملت ایران صاحب اختیار این کشور هستند به کنار، اما منظور آقای روحانی از دستاورد امروز که بیش از تصور دیروز هست همین توافق هسته‌ایه. یعنی تا دیروز پیشبرد برنامه هسته‌ای برای ملت بزرگ ایران دستاورد بودا، اما از امروز توافق برای توقف همون برنامه هسته‌ای دستاورده. حالا باید دید چرا. گفتم درشتگویی پیروز نمیشه، درستگویی پیروز میشه. باریکلا باریکلا، واقعا از مسئولین نظام مقدس شنیدن چنین سخنانی انتظار نمیرفت. آفرین. یه خورده بیشتر لطفاً در همین زمینه توضیح بفرمایید. این تفکر که ما در برابر دنیا 2 راه بیشتر نداریم، یا تسلیم هست در برابر دنیا یا شکست دنیا هست، این خیلی منطق پشت سرش نیست. بله خب مشخصه. بذار ببینم کی اینطوری تفکر میکرد. نه، یعنی شما میفرمایین رهبر مسلمانان جهان، امید مستضعفان، تیغ چشم دشمنان بی منطقه؟ حالا چی شده که اینجوری شده؟ یعنی شما با منطق شدید؟ ببینید ما تحت فصل 7 منشور ملل متحد و ماده 41 بودیم. خب این یعنی چی؟ کیا میرن زیر فصل 7 منشور ملل متحد و ماده 41؟ فصل 7 کسی میره که سازمان ملل تشخیص میده، میگه این طبق نظر خودشون، البته تشخیص خودشون، میگن این کشور صلح و امنیت جهانی رو تهدید میکنه. اوه. البته خودمونیم درست تشخیص داده بودن ها. اما خب با همچین کشوری چیکار میکنن؟ مردم ما میدونن هر کشوری قطعنامه‌ای بر علیهش تصویب شده ذیل فصل 7، اولا سالها طول کشیده و معمولا هم به جنگ و سرنگونی اون نظام مواجه شده. سرنگونی نظام؟ پس اینجوری شد که نظام منطقی شد. آقای بزرگ برجام شدن، یعنی ببخشید برجام رو قبول کردن. البته مردم ما اینو نمیدونستن، چون تا الان مسئولین نظام هیچ کدوم راجع به این موضوع به مردم صحبت نکرده بودن. اما خب حالا بگذاریم. حالا چی شده؟ تا قبل از قطعنامه اخیر ما به عنوان تهدید کننده صلح و امنیت جهان بودیم از دید اونها، از دید سازمان ملل. امروز طبق همین قطعنامه به عنوان کشوری هستیم که دنبال فناوری صلح‌آمیز هسته‌ای هستیم. پس از امروز به بعد قرار شده شما دیگه صلح و امنیت جهان رو تهدید نکنید. خب خدا رو شکر، ما هم امیدواریم واقعا. اما شما قبل از پرونده هسته‌ای هم مخل صلح و آسایش منطقه و جهان بودید. چطور شد بعد از پرونده هسته‌ای اونا به این نتیجه رسیدن؟ اساساً چرا پرونده هسته‌ای به یک معضل تبدیل شد؟ اساساً مسئله هسته‌ای که به یک معضل تبدیل شد به خاطر این بود که طرف مقابل احساس کرد ما دنبال ساخت بمب هستیم. خب بودین دیگه، اما اونا چجوری اینو حس کردن؟ یعنی طرف مقابل چطور احساس کرد؟
در نمونه برداری اولیه که در ایران انجام دادن، این مربوط به سال 82، در نمونه برداری های اولیه به این نتیجه رسیدن که در ایران آلودگی های بالای 70% وجود داره. آلودگی به این معنا که آثاری وجود داره که ما غنیسازی بالای 70% انجام دادیم. عجب. داستان این که چطور همچین آلودگی در ایران پیدا شد کلیدی ترین داستانیه که تا به حال آقای روحانی تعریف کردن. خب برای ما هم عجیب غریب بود، چون ما نمیدونستیم اصلا چیه این آلودگی که اینا ادعا میکنن. خب بعدها روشن شد، البته خیلی طول کشید. بعد روشن شد که سانتریفیوژی که ما خریده بودیم، برخی از این سانتریفیوژ ها دست دوم بوده، غنیسازی شده بوده در یک کشور دیگر، با اون سانتریفیوژ تا 75% یا بیشتر یا کمتر هم غنیسازی شده بود. آهان. پس اینی که میگفتین دانش بومی هسته‌ای پیشرفت در زمینه هسته‌ای با سانتریفیوژ وارداتی بوده. خب اینه که بورکینافاسو هم میتونست بهش دست پیدا کنه. تازه سانتریفیوژ دست دوم بهتون انداختن، سانتریفیوژ آلوده، احتمالاً به چندین برابر قیمت معمول. عجب اقتداری واقعا. این پیشرفت علمی ما در این 10-12 سال اخیری واقعیت. بعضی این رو باور نکردند. مثل پیشرفت هسته‌ای با واردات سانتریفیوژ دست دوم آلوده. پیشرفت‌های دیگه‌ش هم بماند. آقای روحانی بعد از پرده برداری از دانش هسته‌ای یک داستان کلیدی دیگه‌ای تعریف کردن راجع به تحریم‌ها که تا به حال از زبان هیچ مسئولی بیان نشده بود. یک جنسی که ما وارد می‌کردیم میبایست براش بیمه واسط درست کنیم، چون بیمه‌های بین المللی خب تحریم شده. کشتی نمیتونست تو بندر ما بیاد، ما بار رو میبایست در یک بندر واسط میبردیم، 2 مرتبه بارگیری میکردیم. بانک ها تحریم بودن، ما یه پول اضافی میبایست میدادیم برای اینکه بتونیم پولی رو پرداخت بکنیم جنسی رو بخریم، چون مستقیم از طریق بانک نمیتونستیم، از طریق واسطه پول پرداخت میکردیم. واسطه هایی مثل دکتر بابک زنجانی که 3 میلیارد دلار رو برداشتن رفتن. اصلا این پولا معلوم نیست کجاست. ما حتی راضی بودیم که آقای زنجانی بگن که این پولا در فلان حساب بلوکه شده. خیلی خب بلوکه شده، ما ناراحت نیستیم، یه روزی بالاخره پول بلوکه شده ما تصرف و تملکش میکنیم، ولی اصلا معلوم نیست پولا کجاست. اصلا ایشان معلوم نیست پولا گم شده، پولا اصلا خورده شده، کجا رفته. بگذاریم برگردیم به ادامه داستان کلیدی آقای روحانی. حتی حق پرچم میدادیم، چون با پرچم ایران نمیشد بیاد، با پرچم کشور دیگر 10% در حمل و نقل پول پرچم ما میدادیم. چه اقتداری واقعا. البته اون زمان یه رئیس جمهوری ما داشتیم که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود، که میگفت این تحریم ها کاغذ پاره بیش نیستن، انقدر تحریم کنین تا تحریم دونتون پاره شه، از این حرفا. حالا نتیجه این گلکاری‌ها چی میشد؟ ما جنسی که وارد این کشور میکردیم گاهی 20%، گاهی 25%، گاهی حتی 30% تا 40% هم داشتیم. گرونتر در میامد. جنسی که دست مردم میرسه دیگه. البته یعنی مردم ایران به دلیل چرخش سانتریفیوژهای وارداتی آلوده باید برای تهیه مایحتاج زندگیشون 25 تا 40% اضافه تر پول بپردازن و هنوزم میپردازن. همه اینها به خاطر اصرار اون کسیه که خودشو صاحب اختیار کشور میدونه. تحریم اثری ندارد. تحریم نمیتوانه ملت ایران را از حرکت به جلو باز بدارد. همین تحریم هایی که میکنند، همین تحریم ها به کمک ملت ایران خواهد آمد. ما توانستیم به برکت تحریم به کارهای بزرگی دست بزنیم. نمیفهمند، درک نمیکنن. اونها 30 سال ما رو در مقابل تحریم واکسینه کردن و تحریم هم کارساز نیست برای آمریکا، این رو هم بدانن و من گمان میکنم خودشون هم میدانن. پاره ای از سخنان صاحب اختیار کشور بود در همان زمانی که مایحتاج مردم تا 40% گرونتر تهیه میشد. یعنی اگه 100 میلیارد فرض بگیرید 100 میلیارد جنس
وارد این کشور میبایست بشه، حالا کالاهایی که ضروری بود، حداقل حدود 25 میلیاردش تلف میشد. سالی 25 میلیارد دلارش تلف میشد. این عدد رو در 7-8 سالی که به این ترتیب تحریم بودیم ضرب کنید تا حساب ثروت‌های کشور که تلف شده دستتون بیاد. این البته فقط در زمینه تهیه کالاهای مورد نیاز و اساسی کشورها. بقیه ثروت‌های کشور که به دلیل همین چرخش ساندویچ‌های وارداتی آلوده تلف میشد بماند. تلف شدن این ثروت‌های کشور در حالیه که کشور تقریبا در همه زمینه‌ها با کمبود بودجه مواجهه. ما امسال از اعتباری که دولت بهمون تخصیص داده برای همه خطوط مترو کمتر از 50% دریافت کرد. 26 تا پیاده‌راه تو برنامه 5 ساله مصوب شده، تا الان 1 مترش ساخته نشده به خاطر کمبود بودجه. 2027 میلیارد تومان شما ردیف گذاشتید، تا الان کمتر از 10% به ما دادن برای همین ایجاد شبکه و حالا اسمش پزشک خانواده و ایناست. 6000 پروژه آموزشی به صورت نیمه تمام به خاطر محدودیت منابع تعطیل یا نیمه تعطیل بود. از 6 سال پیش طبق قانون باید حقوق بازنشسته‌های تامین اجتماعی مثل بازنشسته‌های کشوری و لشکری هر سال به اندازه تورم اضافه میشد که هنوز نشده. توزیع شیر در مدارس در آستانه توقف. اونطور که مدیر توزیع شیر مدارس گفته علت این توقف احتمالی تامین نشدن اعتباراته. چیزی حدود 800 میلیارد در بخش آب و 350 میلیارد تومان در بخش فاضلاب کسری داریم. رئیس ستاد مدیریت سوخت در حاشیه نشست به خبرنگار ما گفت بدهی دولت به ایران خودرو مانع خروج خودروهای فرسوده از چرخه حمل و نقل. گلایه وزیر ورزش و جوانان از کمبود بودجه سازمان جوانان. بگذاریم برگردیم به داستان کلیدی آقای روحانی در زمینه تحریم ها. خب این از جیب مردم هست. حالا البته کاسبان تحریم خیلی براشون سود داشت. کیا براشون سود داشت؟ کاسبان تحریم؟ کیان این کاسبان تحریم؟ کجان؟ کاسبان تحریم تو دبی بودن، کاسبان تحریم تو اروپا بودن، کاسبان تحریم تو چین بودن، کاسبان تحریم تو تهران بودن. همه جا این کاسبان تحریم بودن. اونا البته عصبانی هن از توافق. پس نکنه خود آقای بزرگ هم جز همین کاسبان تحریم تهران بودن که میگفتن تحریم ها برکت داره، تحریم ها خوبن و اینا. اما بعد از اینکه فهمیدن ممکنه منجر به سقوط نظام بشه، به برداشته شدن تحریم ها رضایت دادن. دقایقی بعد آقای روحانی سومین داستان کلیدی خودشون رو نقل کردن. ما یه روزگاری بود که وضع درآمد ارزی ما در سالهای گذشته خیلی خوب بود. ما 700 میلیارد دلار پول نفتی عمدتاً خرج کردیم. نتیجه چی شد؟ تو داخل کشور ما 2000 بنگاه اقتصادی در اوج درآمد دلاری ما تعطیل شد. 500,000 نفر در کشور ما در اوج درآمد دلاری بیکار شدن. بله، اینا مربوط به زمان همون رئیس جمهوریه که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود. در همون زمانی که این اتفاقات داشت در کشور میافتاد و معلوم نمیشد که این پولا چی میشه، صاحب اختیار کشور قضاوتشون یه چیز دیگه ای بود. من قضاوتم اینه، کشور در مجموع در حال یک پیشرفت مطلوبه، نه فقط یه پیشرفت خیلی بچی، نه، در حال پیشرفت. در مجموع کشور در حال پیشرفت. بله، یه جاهایی هم ممکنه پسرخی وجود داشته باشه. ما وقتی میخوایم میانگین بگیریم، معناش این است که یه جا کمتر از حد مطلوبه، کمتر از استاندارده، یه جا بیشتره. اینا رو با هم دیگه جمع میکنیم، تقسیم میکنیم، میانگین دست میاد. میانگین که میگیریم، کشور در حال پیشرفت، اونم پیشرفت مطلوب. اتفاقا آخرین اظهار نظر یکی از دستیاران آقای روحانی هم در مورد همون زمانی که کشور در حال پیشرفت مطلوب بود واقعا شنیدنیه. ترکان دستیار رئیس جمهور گفته 800,000 نفر از کارکنان دولت در دولت‌های نهم و دهم استخدام شده‌اند که ملاک استخدامشون شایستگی و سواد و تحصیلات نبوده. ترکان درباره این 800,000 نفر گفته طرف از تیر چراغ برق بالا رفته، پوستر برای دولت چسبونده، حالا استخدام شده. 800,000 کارمند دولت بی صلاحیت.
شما تصور کنید اون دولت چجوری کار میکرده. البته کلا در نظام مقدس هیچ وقت شایستگی و توان ملاک نبوده. با یک نگاهی به ظاهر مسئولین نظام مقدس میشه به این نتیجه رسید که عمق جای مهر روی پیشانی بیش از هر مدرک دیگه‌ای ملاک قرار میگیره. ولی در زمان اوشون، یعنی همون رئیس جمهوری که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود، وضع دیگه خیلی خراب شده. انقدری که حتی آقای ترکان که خودشون جزء مدیران مادام العمر نظام هستن هم صداشون در اومده. آیت الله جنتی به عنوان دبیر شورای نگهبان ابقا شد. آیت الله یعنی نشانه خداوند، جنتی هم که در ریاست شورای نگهبان ابقا شدن، یکی دیگه از همون مدیران مادام العمر هستن که شایستگی و توان کلا از سر و روشون میباره. یکی دیگه از همین مدیران مادام العمر نظام آقای احمد خاتمی هستن که یک سمت معنویت داری در مجلس خبرگان دارن. ایشون در نماز جمعه هفته گذشته چند تا جمله بامزه گفتن که با هم مرور میکنیم. ما به استقبال هیچ جنگی نمیریم، جنگ افروزی هم نمی کنیم. اگر امریکایی ها بخوان بار دیگر شانسشون رو بیازمایند، تردید نکنند رزمنده هاشون رو با هواپیما میارن اما با تابوت به شهرشون میفرستن. آخرین رویارویی رسمی نظامی ایران و آمریکا برمیگرده به فروردین ماه 1367. در جریان این رویارویی 2 ناوچه مجهز ایرانی غرق شدند، عده زیادی کشته شدند که هیچ روحانی جز اونا نبود، اما حتی یک تیر نیروهای نظامی ایران به نظامیان آمریکایی نرسید. از اون موقع تا به حال مطمئناً ارتش آمریکا بیشتر از ارتش ایران پیشرفت داشته، به لحاظ تسلیحات عرض میکنم. بنابراین من دعا میکنم که هیچ وقت همچین رویارویی پیش نیاد. شما هم دعا کنید. در جنگ هوایی هم حسابشون رو توجه داشته باشن. ما تا عمق خاک دشمن رو تعقیب خواهیم کرد. وقتی افراد چی میگفت آقای ترکان؟ ملاک استخدامشون شایستگی و سواد و تحصیلات نباشه، همین میشه. فارغ التحصیل حوزه که به زور 4 عمل اصلی ریاضی رو بلده، راجع به نیروی هوایی اظهار نظر میکنه. یه مطلب دیگری هم که فکر کنم در همین رابطه باشه، شعار مرگ بر آمریکاست که کری گفته نه تنها کمک به مسئله نمی کند بلکه احمقانه است. حرف ما آقا جون صبر کن انشالله، به فضل خدا به اندازه کافی مرگ بر آمریکا امروز میگید. سخن این است که این سخن خودش سخنی احمقانه است. خب من دیگه حرفی ندارم. اما شاهکار این نوع اظهار نظرها هفته گذشته از زبان رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس شورای اسلامی خارج شد. در یک مقطعی در مذاکرات جان کری عصبانی میشه و دستش محکم میزنه روی میز، خودکار کمونه میکنه میره طرف آقای دکتر لاخچی، ایشون هم برمیداره پرت میکنه طرف جان کری. همه متعجب از اینکه حالا وزیر خارجه آمریکا معاون وزیر خارجه ما به طرفش خودکار پرت کرده و اون ناگزیر میشه بعد از این ماجرا بیاد رسما از ایشون عذرخواهی کنه که من متعمد نبودم، دستم خورد و این خودکار کمونه کرد اومد طرف شما. پاتک خیلی خوبی بود. بله، اقتدار خودکاری. متاسفانه داستان عدم شایستگی ها و بیسوادی ها به همین جا و این سخن ها ختم نمیشه. وقتی تفکر برخواسته از همین بیسوادی ها و نادانی ها وارد عرصه عمل میشه همین وضعی که الان کشور داره. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. هفته آینده برنامه 100م اپوزیت خواهد بود و در همین زمینه حرف دارم با شما. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از تلویزیون اندیشه، همه شما همراهان و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنن. تا دیداری بعد، شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.